اینطور که معلومه این آزمایش کار ریه رو انجام میده، دم و بازدم، و ما میخوایم بریم بسازیمش. با ما همراه باشید. قبل اینکه بریم سراغ آزمایش میشه این ویدیو رو لایک کنید واسه حمایت من. مرسی. خب بریم سراغ آزمایش. واسه آزمایش یه شیشه پر از آب و بوتی که برش داده بودیم داخل آب میذاریم و سیگار رو با در بطری میبندیم و سیگار یکم دیگه روشن میکنیم اینجا و شروع میکنیم A few moments later. بالا کشیدن بطری داخل آب که دود ذخیره بشه. و اینجا سیگار رو جدا میکنیم و به آرامی دود رو خالی میکنیم. کار کرد. آزمایش به خوبی انجام شد. مرسی تا اینجا ویدیو رو من بودید. تا درود دیگر بدرود.